منم فکر میکردم فقط دختر بچه ها بابایی میشن، اما برعکس شد. دختر مامانی، پسرمون بابایی. من اومدم. وای چی نمیخوام سربار کسی باشم نیلای، میدونی دیگه. به هیچ چی زیادی فکر نکن. هر چی سرت اومد دوباره دلتو به دست میدم. فقط دوباره از دست نده. میرم صحبت میکنم هم با اون و هم با غذاشون میخوام برگردم خونه. که نمیخنده، آرامش نمیده، مطمئنه جداشه. نورسما، تو هم هنوز بچه‌ای. مسئولیت سرنوشت تو قبول کن دختر جون. قاتل زندگی تو دستای منه. گندش بزنن. حتما اون مصطفی